در ایوان شاهی شبی دیرباز، به خواب اندرون بود با ارنواز. چنان دید در خواب، چنان دید که از کاخ شاهنشهان سه جنگی پدید آمدی ناگهان. دو مهتر یکی کهتر اندر میان، به بالای سر و به فرکیان. کمر بستن و رفتن شاهوار، به چنگ اندرون گرزه گاوسار. دمان پیش ضحاک رفتی، به جنگ زدی بر سرش گرزه گاورنگ. درود بر شما، مازیار قوی دل هستم، در کنارتون هستم با برنامه دمی با شاهنامه، همدمی با شاهنامه. برنامه شماره 18 رو پیش شما میکنیم از کانال جهانی یک، و در روز 26 فوریه 2015 ترسایی و میلادی، برابر با 7 اسفند ماه 3752 زرتشتی، برابر با 2722 مادی ایرانی، 2573 از آغاز پادشاهی کوروش بزرگ، 1393 اسلامی و 1383 یزدگردی. آنچه که خوندم در داستان ضحاک است که دنبال میکنیم. ضحاک شبید در ایوان کاخش خوابیده که خواب میبینه که بهش یورش آوردن سه تا جوان از کاخ شاهنشاهان اومدن، و اینها نشون میده که اون با اینکه کشور رو در دست داشته نزدیک به کمتر از 1000 سال، باز از کاخ شاهنشاهان میترسه. برای همینی که امروز هم میبینیم که جمهوری اسلامی باز از کاخ شاهنشاهان میترسه و هر روز و هر شب کوشش میکنه که بدنام کنه، بد بگه، و این خودش انگیزه میشه که مردم دگرگونه بشن. میاد برای نمونه اصلا هر چی که به فرهنگ ایران آسیب بش میرسونه، برای نمونه میاد تندیسای فردوسی رو بر میداره که من یه سروده‌ای هم برای فیسبوک گذاشتم که چه کردن اینا و چه دارن میکنن از در سلماس، یا اینکه میان تندیسای ساری رو بر میدارن، یا در هتل رامسر میان تندیس‌ها رو برمی‌دارن، در پارک شاهنشاهی تهران برمی‌دارن، یا نقاشی‌های دیواری مشهد رو برمی‌دارن. از اون گذشته میان تندیس حافظ رو هم از اهواز برمی‌دارن و بسیاری جاهای دیگه، و نام‌ها رو عوض می‌کنن، میدان فردوسی نام دیگر می‌گیره. از این داستان‌ها این ترس رو نشون میده و این توانایی فرهنگ ایرانی رو. من پیش از اینکه به دنبالی برنامه بپردازم، سپاسگزاری بکنم از دوستانی که در فیسبوک با ایمیل و یا با تلفن مهربانی میکنن. امروز دو تلفن من داشتم از فرانسه، از دوستانی که میشناسیم، به جز هفته پیشین که گفتگو کردیم با دوستان، و این دوستان گرامی مهر داشتن به برنامه و به تلویزیون هم این مهر رو داشتن. ببینید یکی از دوستان که زنگ زد که خودشون با آقای باقری و آقای شهرام همایون میخوان زنگ بزنن، بسیار از برنامه که در کنار اونها من بودم قدردانی کردن و سپاسگزاری کردن از اونها و به منم مهربانی کردن. درباره تاریخ زرتشت پرسیده بودید دوست گرامی. این کتاب در تلویزیون کانال یک هست، در جاهای دیگه هم اگر نبود میتونید پیوند داشته باشید. در این کتاب من به گستردگی درباره این نوشتم چند ده رویه. ببینید، زرتشت در تاریخ های کهن، در نوشتار های کهن تاریخی از یونان تا ایران، از 12000 سال پیش تا 2000 و چند صد سال پیش دربارش گفته کنه. این 2000 و چند صد سال پیش و 700 سال و 500 سال و 3000 سال پیش رفت کنار، این رد شد. آنچه که مونده است، یک بررسی ما داریم که زندیات زبی بهروز اومد بر پایه زبان شناسی این کار کرد، و اون که گفتم در آغاز برنامه 3752 زرتشتی، یعنی از هنگامی که گشتاسب شاه گشتاسب پدر اوستو اومده ویشتاسب آیین پذیرفت، 3752 سال پیش بوده. زرتشتم در 30 سالگی به این آرمان میرسه، 10 سال زمان میبره که پختش رو پروردش میکنه و میاد پیش گشتاس شاه، و 2 سال پیش شاه گشتاس میمونه یا ویشتاس میمونه تا اون میپذیره. در گفتگوهای فراوون که با موهای آن زمان داره و دانشمندان آن زمان، میپذیره و همگونی هم سرسری نمیپذیره. پس این 42 سال اگر بر 3752 بیفزاییم میشه 3794 با بررسی های زبانشناسی استاد زندیات زبی بهروز. این در این بار. درباره نوروز و برنامه کودکان، برنامه کودکان که گفته بودم و از من پرسیدید،
پس از نوروز، بیشتر این کار میشه پس از نوروز. پس از نوروز برنامه های چند دقیقه برای کودکان فراهم میشه و در دسترستون گذاشته خواهد شد و بسیار ارزشمنده، باید دنبال بکنیم، چون فرزندان ما رو در دبستان های ایران میبرن تو کلاس ها، یه کارتون من دیدم انداختن، یه پارچه روش کشیدن که خانه کعبه است یه جاهای دیگه است و اینا دور اون میچرخند و باند میبندن به کلشون. و من با دین آینه کسی امروز نمیخوام دربارش گفتگو کنم، کاری ندارم، دارم درباره مخشوی گفتگو میکنم. این مخشویی که میکنم ما هم باید کار خودمون رو بکنیم، بچه هامون رو نگذاریم که مخشویی بکنن، پس از اون بزرگ بشه ما کوشش کنیم که یه کارش بکنیم. مانند اینکه یه کسی رو توی یک قفس بذاریم، درش هم کوچیکه، این بزرگ که شد بعد دشواری داشته باشیم درش بیاریم. بچه های ما در قفسن و باید یاری بدیم. در این باره کوشش میکنم من، همچنان که زندیات بانو عاطفی، خانم عاطفی برنامه هایی به این گونه اجرا میکرد، منم از اونها ازشون الگو بگیرم، با داستان های فرهنگی ایرانی دنبال این کار رو بگیرم. چند دقیقه به روی چشم این کار رو میکنم. درباره سمنو که گفتم برنامه خواهیم داشت، برنامه کودکانم گفتم، درباره گویش های ایرانی پرسیده بودید و زبان هایی که در پشت ایران هست، مانند اردو، پشتو و فارسی و اینها. من پس از نوروز میام و اونهایی که به پارسی نزدیکن واژه های همگون رو سوا میکنم و براتون میگم و در این باره با هم دیگه گفتگو میکنیم. پس دنبال میکنیم داستان شاهنامه رو از این پس. در ایوان شاهی شبی دیرباز، به خواب اندرون بود با ارنواز. چنان دید که از کاخ شاهنشهان، سه جنگی پدید آمدی ناگهان. دو مهتر یکی کهتر اندر میان، به بالای سر و به فر کیان. کمر بستن و رفتن شاهوار، به چنگ اندرون گرزه گاوسار. دمان پیش ضحاک رفتی به جنگ، زدی بر سرش گرزه گاو رنگ. و این نشون میده که فرهنگ ایرانی میاد و خودشو دوباره بازپروری میکنه و خود باز میگرده، رنسانس داره همواره فرهنگ ایرانی و میتونه به پیروزی برسه و دشمن رو به خاکی که باید بنشونه بشونه. خب این هنگامی که این خوابو دید، اومد و دشواری پیدا کرد. در خواب دیده بود که یکایک همان گرد، همان گرد کهتر، یکایک همان گرد کهتر به سال، کشیدی ز سر تا به پایش دوال. اون اومد و این رو بست، بندیش کرد. به دان زه دو دستش ببستی چو سنگ، نهادی به گردن برش پالهنگ. تسمه و قلاده به گردن این انداخت و بست اینو، تنش رو بست. خب این براش ناجور بود، میترسید و دید که دمان پیش ضحاک رفتی به جنگ، نهادی بگردنش برش پالهنگ. بدین خاری و زاری و گرم درد، پراکنده بر تارکش خاک گرد. همی تاختی تا دماوند کو، کشان و دوان از پس اندر گروه. یکی چاه بود اندران کوه و پس، به چاه اندران برد و دستش ببست. من اینها رو چون درباره در برنامه های آینده خواهم گفت، در اینجا گذرا میگم که این خوابشه و چه خوبه که این خوابش درست از آب در میاد. به پیچیزه ها که بیدادگر، به دریدش از بیم گویی جگر. ترسید، ترس برش داد، به پیچید و داد زد، فریاد زد، یکی بانگ برزد به خواب اندرون، که لرزان شدن خانه صد ستون. جستند خورشید رویان ز جای، از آن قلقل نامور کت خدای. این فریاد بلند و والایی زد و این ترس برش داشت و این ترس انگیزه شد که بیاین و ببینن چی شده است. خب اومدن ببینن چی شده است. چون این گفت ضحاک را ارنواز، که شاها چه بودت بگوی براز. در جایی اومده که نگوی براز. و هر روی ازش پرسیدن که چی شده، این ترس از چی، چرا میترسی؟ و بهش میگه ارنواز، میدونید که ارنواز و شهناز بعد زنهای فریدون میشن و فریدون هم سلم و تور و ایرج رو از اونها به دست میاره، برای ایران از اونها زاده میشن، فرزندان این دو هستن، سلم و تور و ایرج. تو خفته به آرام در خانه خیش، به دینسان چه ترسی از جان خیش.
انواز بشه که تو چی شده، تو خونه خودت خوابیدی چرا انقدر میترسی؟ میدونی که دیکتاتورها آدم های ترسوی هم میگن هستن، و برای نمونه کسانی که خشن هم کار میکنن، آلفرد کیچکاک که اون فیلم های بسیار ترسناک در اون دوره درست میکرد، میگفتن که بسیار میترسه از چیزهای گوناگون. و انواز باز بهش میگه که تو در خونه خودت هستی چرا میترسی؟ همان هفت کشور به فرمان توست، دد و دیو و مردم نگهبان توست. و این میگه تو دد و دیو و مردم آوردی نگهبان خودت کردی، این رو نگهبان توست. من این سرود رو میخونم چون نکته درش هست. همان هفت کشور به فرمان توست، دد و دیو و مردم نگهبان توست. این همه نگهبانم تو هست، تو چی میترسی؟ در چاپ مسکو که من راستشو بخواید من به چاپ مسکو 100% نگاه نمی کنم، به چاپای دیگه و اینی هم که دارم میخورم از کار فروغی، گزینش فروغی هست و پژوهش فروغی هست از شاهنامه و در سال 1341 از امیرکبیر چاپ شده. چون چاپ مسکو از دیدگاه من دیدگاه چپ توشه، از دیدگاه من یعنی آنچه که من برداشت دارم از در جاهای زیادی آنچه که نام پادشاهان اومده و اینا برداشته شده. شما این سرود رو نگاه کنید، ایشون یک چیز دیگر برگزیده. همان هفت کشور به فرمان توست، دد و دیو و مردم نگهبان توست. در چاپ مسکو آمده است زمین هفت کشور به فرمان توست، دد و دیو و مردم به پیمان توست. اینو اومدن گفتن به پیمان. بعد کسانی هم که راستش بخواد توده ای، من نام هاشون رو میدونم نمیگم، بچه های توده ای که هوادار تودن میان اینو میخونن بر مردم و میگن خب ضحاک بسیار آدم دادگری بوده، اگر دادگر نبود که ازش سخنی به میان نمیامد. اینا نکته هایی که در شاهنامه باید بهش برسیم و ببینیم راستش از کجا خوردیم. پس میاد بهش میگه نترسو، تو نگهبان دد و دیو و ده هست همش. و یادتون باشه دد و دیو و مردم نگهبان هستن اینجا، به پیمان نیستن اینجا، چون اینجا در کاخه، یعنی به هیچ روی به هیچ رو به پیمان پذیرفتنی نیست از دیدگاه من، بنابرای برداشت من. چرا؟ چون اون بالاترش هست. تو خفته به آرام در خانه خیش، بدینسان چه ترسیدی از جان خیش؟ چرا تو خونت نشستی میترسی؟ چرا؟ همان هفت کشور به فرمان توست، اونو هست، بجز از این دد و دیو و مردم نگهبان توست، همه نگهبان های تو هست، پس تو چرا میترسی؟ پس نگاهی که داره میکنه به این، اینی که داره میشه که نترس، تو نگهبان داری و هوا تو دارن. پس این پیمان نمیتونه باشه که دوستان تودهی این رو یک داستان کردن و بهش از یه چیزی میپردازن و من میدونم دست کم به من گفتن و در کلاسشون بودن، منتها خب نام نمیبرم چون سر سخن ندارم، هر که دیدگاه خودش داره و برداشت خودشون. یادمون باشه اینجا که ارنواز داره راهنمایی میکنه و به اون میگه که نترس و چرا ترسیدی و اینا، همدلی باش میکنه. پیشتر خوندیم که ز پوشیده رویان یکی شهناز که خواهرشه، دگر ماه روی به نامرنواز، به ایوان ضحاک بردندشان، بدان اژدهافش سپردندشان. هنگامی که میاد یورش میاره، میاد کاخ پادشاهی ایرانو میگیره و به تاراج میبرن و به آتش میکشن، آدم ها رو به آتش کشیدن، دیدیم که در سال 57 اینها رو میبرن پیش این دیو اژدهافش، ضحاک اژدهافش. به پروردشان از ره بدخویی، بیاموختشان تنبلی جادویی. پس این مغزشون رو شسته که بعد میبینیم که هنگامی که اینها به دست فریدون میفتن و آزاد میشن، میگه که برید سرشون و مغزشون رو اینو بشویید. حالا به داستانش میرسیم. پس این داستان رو بگیریم. اینها رو یادتون باشه اگر کسی میاد برای شما شاهنامه رو میگه و بدون گونه نگاه میکنه به شاهنامه، یادتون باشه که اینجا به ضحاک، همون که بالاتر گفته نگهبان توست، اینجا خودش که داره گفتگو میکنه میگه بدان اژدهافش سپردندش، یعنی راوی گوینده و نویسنده و سراینده بهش میگه اژدهافش. نرم بگن این آدم خوبی هست و آدم فلانی بوده، در زمانش بهش میپردازیم و اون کسی هم که گفت سخنش رو پس گرفت و گفتش اصلا زیر سخنش زد، حالا چون نیست ما گفتگویی نمی کنیم. و در دنبالی سخنانش به اون گفت، ارنواز بهش گفت جهان را سراسر به شاهی تو راست، سر ماه
تا پشت ماهی تو راست. چه بودی که از آن شد به جستیز جای، به ما بازگوی جهان کت خدای. به خورشید رویان سپهدار گفت. ببینید این نکته نگاه به زن رو در چند برنامه گفتم، انگامی که باز نام زن رو میخواد ببره میگه خورشید روی. همواره یه پسوند بسیار خوبی داره، همواره میگه بالاتر هم گفتیم که ز پوشیده رویان یکی شهرناز، دگر ماه روی به نام ارنواز. ماه رو، خورشید روی. این فرهنگ ایرانی نگاهش اینگونه است بزن. پس از این شما میخواید امروز زن رو بیاید چارقد سرش کنید و نیمی مرد اصلا از این داستانه نیست در فرهنگ ایران. نمیتونید، شکست میخورید و شکست هم خوردید. به خورشید رویان سپهدار گفت که چون این شگفتی نشاید نهفت. گریدون که این داستان بشنوید، شودتان دل از جان من ناامید. میگهش اصلا شگفت انگیز این خواب. و اگر این داستان من براتون بگم، شما اصلا به زندگی من شک میکنید، اصلا ناامید میشید از زندگی من. و درست هم میگم. به شاه گرانمایه گفت ارنواز، که بر ما بباید گشادند راز. بهتر است که به ما بایسته است که راز تو بر ما بگشایی. توانیم کردن مگر چاره‌ای که بیچاره‌ای نیست پتیاره‌ای. میگه که خوبه که ما بدید که هیچ چیز زشت و بدی بدون چاره نیست. منتها اینجا یادتون باشه که اینها مخشویی شدن، اگه نه آنچه که پتیاره است خود ضحاک و ضحاکیانه و اون چاره‌ای که داره میشه چاره نیکه، راه عشایی است. سپهبد، این سپهبد سپهبد نیست، منتها چون بد و ما چیز دیگه میدونیم میگیم سپهبد. سپهبد گشاد آن نهان از نهفت، همه خواب یک یک به ایشان بگفت. پس اون خواب از اون چیزی که نمیخواست بگه از نهانش در آورد و به اونها گفت. چون این گفت با نامور خوب روی. ببین باز داره میگه خوب روی. ببینید اینها همه نکته های فرهنگ ایرانه، اینها همه چیزهاییه که به ما میآموزه که چگونه باید باشیم، ما چگونه به خواهرمون، مادرمون، دخترمون، به همسرمون نگاه میکنیم. همیشه نمیتواند داستان به گونه دیگر باشد. برای همین است که چون این گفت با نامور خوب را، که مگذار این را ره چاره جوی. میگه ای ماه روی، این رو زمین نگذارید راه چاره ای پیدا کنید، چون باور شده که از میان میره، از زندگی نومید شده، ناامید شده و باورش اینه، میدونه خودش چه کرده. خود اون کسی که دیکتاتوری، البته یعنی دیکته کننده، این بیش از دیکتاتوری، این دیکته کننده نیست، این کشنده است، این ستمگره، این خونریزه. چون این گفت با نامور خوب روی، که مگذار این راه ره چاره جوی. نگین زمانه سر تخت توست، جهان روشن از نامور بخت توست. اینو خوب روی داره به اون میگه. چون این گفت با نامور خوب روی، که مگذار این راه ره چاره جوی. نگین زمانه سر تخت توست، جهان روشن از نامور بخت توست. تو داری جهان زیر انگشتری، دد و مردم و مرغ و دیو و پری. زهر کشوری گرد کن بخردان، ز اخترشناسان و از معبدان. در جاهای اومده ز هر کشوری گرد کن مهتران، ز اخترشناسان و افسونگران. سخن سر به سر معبدان را بگوی، پژوهش کن و راستی بازجوی. میدونید که معبدان اینها خوابگزار بودند و بررسی میکردن، چون اونها در هنگامی که آتش پیدا شد بدین گونه است که ما آتشکده داشتیم، آتشگاه داشتیم، برای که آتش از میان نره، روشن بمونه. و ببینید که آتش پذیرفتنی بوده نزد ایرانیان و اون روشنایی رو بهش نماز می‌گذاشتن و نیایششون رو روبروی اون می‌کردن. نیایش ایرانیان کهن یا روبروی خورشید بوده یا شب ماه بوده یا اینکه روبروی آتش، که در جای آتش چون بسته بوده به ویژه، اینها گرده هم میومدن و هماهنگ این کار رو میکردن. پس میگه معبدان که خواب گذارن بیار و همه چی رو به اونها بگو. سخن سر به سر معبدان را بگوی، پژوهش کن و راستی بازجوی. پس پژوهش هم بکن ببین چه رخ داده.
نگه کن که هوش تو بر دست کیست. هوش به چم جان است. از هوش رفتن یعنی جان دادن، از دست رفتن کوتاه. نگه کن که هوش تو بر دست کیست، ز مردم نژاد ار ز دیو و پریست. که آیا این از نژاد مردمیست یا از دیو و پریست. چو دانستیش چاره ساز آن زمان، هنگامی که اینو پی بردی چاره ساز. به خیره مترس از بد بدگمان، بی خودی نترس از بدی که خواب دیدی و یا کسی که بگی گمان بد میکنی، این کارو نکن. شهد بد منش را خوش آمد سخن. اون دوستان تودهی ببینن اونجا، یکی اینکه گفت که اینها رو آموزش بد داده از راه خوب به در کرده، و در اونجا که میگه نگهبان دارن، اینجا هم که داره همون آدم نویسنده و سراینده که داره میگه شه بدمنش را خوش آمد سخن، نمیگه زحاک را، شه بدمنش را خوش آمد سخن. که آن سربان پاسخ افکن بن. ببینید باز از زن که نام میبره سربانه، پس این خوشش اومد که اون گفت. خب جهان هم که شب بود و دیگه تازه روز شده بود. جهان از شب تیره چون پرزاق، همانگه سر از کوه برزد چراغ. شب تیره بود که خواب دیده بود و ترسیده بود، دیگه تا به اینها به گفتگو نشستن آفتاب سر زد. تو گفتی که بر گنبد لاجورد بگسترد خورشید یاقوت زرد. گویی که یاقوت زرد برافکندند و خورشید شد آمد و آسمان روشن شد. سپهبد هر آنجا که بود موبدی، سخندان و بیدار دل بخردی، ز کشور به نزدیک خیش آورید، به گفتان جگر خسته خوابی که دید. بخند و به یک جایشان گرد کرد، و زیشان همی جست درمان درد. پس تا بامداد شد سخن ارنواز رو شنید و هرچه موبد گفت و بخرد بود آورد. ببینید در شاهنامه این سکولاریسم دیده میشه. سپهبد هر آنجا که بود معبدی، اون یکی سخندار و بیدار دل بخردی. معبد میتونه هم بخرد باشه هم سخندار و بیدار دل باشه، منتها میتونه کسی سخندان و بیدار دل باشه دین نداشته باشه یا معبد نباشه. اینه که سکولاریزم داره، در جا به جای شاهنامه من بهتون نشون میدم. سپهبد هر آنجا که بود معبدی، سخندار و بیدار بخردی، از کشور پیش خودش گرد آورد و از اون خواب جگر خستش بهش گفت. خسته یعنی زخمی، میدونید که ما میگیم خسته به جای مانده میگیم خسته. خسته یعنی زخمی، اون که زخم برداشته. البته ما امروز ببخشید امروز میگیم زخمی، راستشو بخواید نباید زخمی هم بگیم، چون زخمی یعنی زخمه، زخمی که ضربه میزنن. ما امروز به جای زخمه میگیم ضربه، به جای خسته میگیم زخمه. اینها اشتباهاتی که میکنیم، در حالی که خسته یعنی مانده و خستن یعنی زخمی. خب پس اومد و این خواب بدی که دیده بود برای موبدان و بخردان گفت. به گفتا مرا زود آگه کنید، روان را سوی روشنی ره کنید. خیلی خنده داره که ایشون بخواد اونا روانشون روی روشنی رهش کنن. یعنی البته این سخن در اینجا باید این باشه که روشنایی رو بگردید و پیدا بکنید، با دید روشن نگاه کنید. بروی بگفتا مرا زود آگه کنید، روان را سوی روشنی ره کنید. نهانی سخن کردشان خواستار، زنیکی و بد گردش روزگار نهانی سخن. یعنی این میگه اگر سخنهای نهانی درشون هست از این خواب، اینو خواستار شد که اونها رو از گردش روزگار و اینا آگه کنه. یادون باشه که چینیا و ایرانیا باور داشتن به گردش روزگار و وقتی که از اونجا میاد، و در جا به جا در شاهنامه هم میبینیم. خب میتونه پسندیده باشه میتونه پسندیده نباشه، این بوده دیگه، از گذشته بوده، امروز دیگه نمیپذیرن بسیاری. نهانی سخن کردشان خواستار، زنیک و بدی گردش روزگار، که بر من زمانه کی آید به سر. چرا باشد این تاج و تخت و کمر؟ میگه که به من بگی که این راز بر ما بباید گشاد، و گر سر بخاری بباید نهاد. میگه که اینو به ما بگو، این راز رو به من بگید که من چه میشوم و کی میاد من رو از میان میبره و جایگاه منو میگیره. لب موبدان خشک و
رخسار زرد، زبان پر ز گفتار و دل پر ز درد. خب این شنید، اونها هم که میدونه یادم ستمگریه، این هر روز دو جوانو میکشه، میترسن که بگن، و بدین گونه رخسار زرد میشه و زبان پر ز درد. در مسکو آمده رخسار تر، یعنی گریه کردن. من گمان نمی کنم که این گریه باشه، رخسارشون تر شده باشه. باور من بر همینه که در امیر کبیر اومده یا در چاپای دیگر. لب موبدان خشک و رخسار زرد، زبان پرز گفتار و دل پرز درد. که گر بودنی بازگوییم راز، شود سر به یک باره جان بیبهاست. اگر ما اینو بگیم سرمون به یک باره بین میره و جان بیبها میشه، وگر نشنود بودنی ها درست، بباید هم اکنون جان دست شد. اونها چهرهشون گرفته شده بود، رخشون زرد شده بود و میاندیشیدن که اگر که بودنی ها رو بازگوییم راست، اگر راست بگوییم شود سر به یک باره جان بیبه ها، که شود سر یعنی سرمون میشود میرود و جانمون بیبه ها میشه، و اگر هم نشنوه باز که از همکنون باید ما از جانمون دست بکشیم، چون این آدم انسان ستمگریست، انسانی که هر روز جوانان رو میکشه. خب اینا نشستند و به گفته بود نشستند. سه روز اندر این کار شد روزگار، سخن کس نیارست کس کرده آشکار. به روز چهارم براشفت شاه، بران موبدان نماینده راه. که یا زنده تان دار باید بسود، و یا بودنی ها بباید نمود. خب سه روز اونها میاندیشیدند و این هم گفت تا سه روز به من میگند، و پس از روز سوم دید نه بهش نگفتن. هنگامی که دید بهش نگفتن آشفته شد، و در روز چهارم برآشفته به اونها گفت که اگر که بر من این راز رو باز نکنید و آشکارا نکنید، یا زنده تان نمیگذارم یا باید بگید، وگر زنده تان دار باید بسود، وگر بودنی ها بباید بود. که گر زنده تان باید بکشمتون، و یا اینکه این راز رو با من بگشایید. اینک راز رو چگونه میگشاید میگذاریم برای برنامه آینده. روز و روزگار بر شما خوش. بدرود تا درودی دیگر.